بسم الله الرحمن الرحیم. مرا هزار امید است و هر هزار توی. شروع شادی و پایان انتظار توی. دوستان علی سلام، ایشالله هر جا ایران زمین هستید حال و احوالتون خوب باشه. بچه ها در این قسمت میخوام مثال حل کنم براتون در مورد توابع صعودی و نزولی، یک نوایی و غیر یک نوایی رو بررسی کنیم. درس نامه دامنه و برد تاورم میگیم، ببینید و استفاده. سوال شماره 1. بچه ما تو کلیپ قبلی در مورد توابع صعودی و نزولی و یک نوا بودن یا غیر یک نوا بودن صحبت کردیم. حالا میخواییم مثال حل کنیم. گفته اگر یه افی داشته باشیم که زوج مرتبی باشه به این قیافه و یک تابع نزولی اکید باشد، آنگاه در محدوده M چند عدد صحیح وجود داره. خب زوج مرتب و اگر توی یک نمودار x و y نشون بدیم قشنگ میشه. نگاه کنید بچه‌ها، این محور x، این محور y من. x من هست، دقت کنید بچه‌ها، 2 1 3. خب همون 1 و 2 و 3 خودمون دیگه. پس 1 و 2 و 3 خودم، 1 هم شده 6، یعنی رفته بالای. این 1 عدد 6، یعنی این نقطه رو خواهم داشت براش. و یک محرم نشون بدیم قشنگ. بعدیش شده 3 - 4. خب خیلی اومده پایین دیگه، رفته تو منفی ها، منفی 4، و من این نقطه رو دارم. خب بچه من 2 رو ندارم، 2 رو گفته 2M به علاوه 3. 2 علامت سواله، نمیدونم کجا هست. اگر تابعی من نزولی اکید باشه، یعنی تو این سرپایینی قرار میگیره این ایگرگ دوی من، یعنی دو ام به علاوه 3، دو ام به علاوه 3 یا ایگرگ من باید بین اعداد منفی 4 و مثبت 6 قرار بگیره. ببینید تابعی من یک تابعی نزولیه دیگه. پس نگاه کنید این عبارت یا ایگرگ این باید یک حالت نزولی داشته باشه، درسته؟ یعنی قطعا از 6 کمتره و به منفی 4 هم نمیرسه. خب بچه ها اینجا امو به دست میاریم دیگه. اینجا منهای 3 میکنم، اگه منهای 3 کنم این ور میشه منهای 7، اینجا میشه 2M. منهای 3 کنم این ور میشه 3، تقسیم بر 2 کنم میشه 7/2، میشه M و میشه 3/2. خب 7/2 که میشه منهای 3.5، منهای 3.5، 3/2 هم میشه 1.5. خب چند تا عدد قرار داره؟ خب تموم شد دیگه، 1 2 3، منفی 4 این برم، 1 2 3، اینجا هم 2. بچه 1.5 من کجا هست؟ 1.5 من اینجا دیگه، بین 1 و 2، اینجا 1، اینجا منفی 1، منفی 2 و منفی 3، اینجا هم منفی 3.5 من. خیلی خوب ببینید، 1 2 3 4 و 5 تا عدد صحیح تو این بازه قرار داره. تموم شد. از چه مفهومی رفتیم؟ از روی مفهوم نزولی اکید این سوال چیکار کردیم؟ حلش کردیم. خیلی هم ساده. سوال بعدی گفتن که تابعی داشته باشیم که از R به R، یعنی دامنه و بردش R به R باشه، یک تابع پیوسته و باز هم اکید نزولی باشه که محور X رو با طول 1 قد میکند، دامنه این یکی تابع چیه؟ رادیکال X در FX. خب بچه نگاه کنین، این تابع نمونهش رو حل کردیم، فرجش زوجه، پس میشه X ضرب در FX باید بزرگتر مساوی 0 باشه. اگر کلیپ های قدیم رو نگاه کرده باشید، یکی دوتا شبیه این اصلا حل کنیم، این اصلا تم کلی سوال رادیکال x f x بوده. پس اینجا باید x و y شما چی باشن بچه ها؟ چی باشن؟ هم علامت. خیلی خوب، آقا یه مثالی برای خودتون بزنید که یه تابع نزولی اکید باشه، به عنوان مثال که شکل قشنگ مثلا اونجا بیفته، پیوسته هم باشه، این تابع پارگی نداشته باشه، نزولی اکید باشه و محور ایکس ها رو با طول 1 قطع کنه. خیلی خب آقا، یکی از تابعهایی که میشه این قیافه رو بسش در نظر گرفت این تابع شبیه تابعهای لور. این نقطه هم نقطه چنده بچه ها؟ 1. خیلی خب
تاب نزولی اکید پیوسته از پارگی نداره و ریشمون هم عدد یک خواهد بود. این هم یک ما. آقای امینی میگه دامنه این چی میشه؟ x ضرب در f x، یعنی این دوتا باید هم علامت باشن. گزینه ها رو نگاه کن. گزینه اول میگه از صفر تا مثبت بی‌نهایت. خب از صفر تا مثبت بی‌نهایت یعنی از اینجا برو تا آخر. خب نگاه کنید این یه تیکه x و y هم علامتن، اما این یه تیکه x و y هم علامت نیستن، پس این به درد من نمیخوره. بعدی میگه از یک تا مثبت بی‌نهایت، از یک تا مثبت بی‌نهایت. خب x ها مثبت، y ها منفی، باز به درد من نمیخوره. از منفی بی نهایت تا یک، از منفی بی نهایت تا یک. خب بچه نکنید اینجا تابع من اگرم از این قسمت در نظر شما بگیری توی مثبت ها اومده دیگه، این مثبت این منفی بازم و درد من نمیخوره. فقط از صفر تا یک، از صفر تا یک مثل تابع من اگه به این صورت شما در نظر بگیرید x و y هم علامت. تموش. این سوال هایی که قیافه‌اش خیلی وحشتناکه با مفهوم علامت، با مفهوم دامنه شما به راحتی میتونید حلش کنید. البته اگر این سوال واسهتون یه مقداری گنگه، حتما برید یکی دو تا کلیپ قبلی رو نگاه کنید، نمونه های خیلی جونداری از این تیپ سوال ها حل شده. بریم ادامه داستان. سوال بعدی، سوال شماره 3. گفته تابع با این قیافه x2 منهای 2x منهای 3 با دامنه‌ای که من بهت میگم قدر مطلق x منهای 1 کمتر از 2 همواره چگونه صعودی نزولی مثبت و منفی. خب اولین کاری که باید بکنیم اینه که اون دامنه رو مشخص کنیم. بچه‌ها نگاه کنید یه نکته کوچولو، یه نکته، اگر شما یه قدر مطلقی رو داشته باشید داخلش یک بسته‌ای باشه به نام ابر، اگر اینو مساوی یک آی بذارید که این آ مثبته، میتونید قدر مطلق رو بردارید و اون بسته شما بشه مثبت و منفی آ. اگر اون ابر کمتر از آ بشه میتونید چیکار کنید؟ بنویسید منفی آ و مثبت آ. و اگر اون بسته که شما دارید بزرگتر از آ بشه پس دو اتفاق میفته. چه اتفاقی؟ یک بار ابر شما بزرگتر مساوی مثبت اون میشه، یک بار دیگه ابر شما کوچکتر مساوی منفی اون میشه. آقا اون ابر چیه؟ میبینید شما فکر کنید همچین بسته ای دارید رفته داخل چی؟ یک لبخندی، رفته داخل قدر مطلق. خب قدر مطلق رو وردارید دو تا جواب میده، یک بار مثبتش یک بار منفیش. توی نامعادلاتش هم دو تا جواب میده، یک بار با مثبت در نظر بگیرید یک بار منفی، یک بار بین دوریش یک بار خارج دوریش. اینو داشته باشید. پس آقای امین الان گفته قدر مطلق x منهای 1 کمتر از 2 کدومه؟ میگم نگاه کن اینه دیگه. پس اینجا شده چی؟ x منهای 1، اینجا شده 2، اینم علامتش. پس x منهای 1 شما میشه بین منفی 2 و مثبت 2. حالا تو x رو میخوای دیگه، نه یکی به همشون اضافه کن، به همشون یکی اضافه کنی x شما در میاد بین یکی به این اضافه کنم میشه 3 تا، یکی هم این اضافه کنم میشه منهای یکی. پس آقای امینه قراره این تابع شما از منفی یک تا سه بررسی بشه. بسم الله. میخوام اون تابع رو رسم کنم. تابع درجه دوم. تابع درجه دوم میخوام رسم کنم، ابتدا ریشه هاشو به دست میارم. خب بچه ها fx رو اگر مساوی صفر بذارم دو تا پرانتز میشه که مساوی صفر، x هاش ضربشون بشه سه. خب یک سه تا، سه تا جمعشون بشه منفی دو، پس این منفی این مثبت. ریشه این در میاد منفی یک و ریشه این در میاد چقدر بچه ها؟ سه. همونطوری که توی اون فرمول و اون عبارتی که توی دامنه بود ما در آوردیم. حالا میخواییم رسمش کنیم. محور x، محور y، ریشه همون هست منفی یک سه، این منفی یک، اینجا هم سه. خب این دوتا رو با هم باید رسم کنیم. این هم شد ریشه های من، این ریشه و این ریشه، منفی یک سه. خب بچه نگاه کنید این تابع درجه دو، تابع درجه دو نه صعودی نه نزولی، مگر اینکه بیاین این نقطه رو به عنوان قلب تابع، به عنوان قلب تابع یا نقطه رأس سهمی در نظر بگیر. ببین از اینجا تا رأس سهمی نزولی، از اینجا صعودی. حالا طراح محترم گفته از کجا تا کجا؟ گفته از این زرده تا این زرده. خب از این زرده تا این زرده این یه تیکش نزولیه، این یه تیکش صعودیه، پس صعودی نزولی نمیتونه جوابت باشه. خب همه شون توی ایگرگ های منفی هم، پس من میزنم آقا جواب منفی. تموش. اینم یه سوال.
توش دو تا نکته داشت. نکته اول داستان قدر مطلق ها داره شد. داستان دوم در مورد رأس سهمی که حواسمون باشه از اونجا رد شد، داستان سود نزولی به هم میریزه. سوال بعد گفته کدام تابع نزولی است؟ دوباره قدر مطلق. 1 2 3 4 تا قدر مطلق به ما داد. آقا چیکار کنم؟ شر قدر مطلق رو بکن. چی جوری؟ ریشه داخلش رو ورد و تعیین علامتش کن. ریشه 0 ریشه 0 ریشه 0 ریشه 0. خب تعیین علامتش بخوام بکنم، میگم آقا یک بار x های بزرگتر مساوی 0، یک بار x های کوچکتر از 0. همین بازی، x ها بزرگتر مساوی 0، x ها کوچکتر از 0. x ها بزرگتر مساوی 0، x ها کوچکتر از 0 و باز همین بازی، x ها بزرگتر مساوی، x ها کوچکتر. اگر ذات شما مثبت بشه این نیازی به قدر مطلق نداره، 2x میپره میاد بیرون. منفی بشه با یه منفی میاد، حاصل 0. بریم بعدی. ذاتش مثبت بشه 3x، ذاتش منفی بشه با یه منفی 2x منهای x x. بعدی ذاتش مثبت بشه خودش میاد بیرون 0، ذاتش منفی بشه با یه منفی میاد بیرون منفی 2x. ذاتش مثبت بشه خودش میاد بیرون میشه x منهای 2x میشه منهای x. ذاتش منفی بشه با یه منفی میاد میشه مثبت 2x، به این میشه چی؟ 6. بریم رسم کنیم کدام نزولی است. بچه شکل رو نگاه کنیم، ما مجبوریم کوچولو بکشیم، جا نداریم زیاد. شکل 1، شکل 2، شکل 3 و شکل 4. خب آقای امینی، توی x های منفی جواب شما خط y مساوی 0، یعنی همچین خطی. حله؟ و توی x های مثبت 2x، 2x در بالای دیگه، شما همچین چیزی رو در نظر بگیرید. خب قطعا این تابع یه تیکش ثابت، یه تیکش میکشه میره بالا سعودی. بعدی اینجا میگه توی x های منفی x، اگه هم چیز در نظر بگیریم، توی x های مثبت 3x، یعنی درست چی بشم چی میشه بچه ها؟ بیشتر میشه دیگه، درسته؟ پس بازم چیه؟ سعودی. بعدی توی x های منفی 0، تو x های منفی 0 یعنی اینجا و خط y مساوی 0 و تو x ببخشید توی x های مساوی میکنم، توی x های مثبت 0 یعنی اینجا و تو x های منفی، تو x های منفی خط y مساوی منفی 2x یعنی با یک شیب منفی. خب ما اینجا ذره اشتباه کردیم، پس شکل رو باید با آبی بکشیم. یه بار دیگه بگم بچه‌ها، بی دقتی از بنده بود. توی x های بزرگتر مساوی 0 خط 0، توی x های منفی منهای 2x. خب منهای 2x میدونید یه خط سرپایینیه دیگه، توی x های منفی یه خط سرپایینی. خب دقت بچه‌ها، گفته کدام نزولی است. خب قشنگ کاملا نزولیه، یعنی میاد پایین ثابت میشه، پس این جواب ما باید باشه تا اینجا. و اینجا تو x های مثبت، تو x های مثبت منهای x یعنی به این صورت سرپایینی و تو x های منفی 3x یعنی سربالایی، تو x های منفی سربالا، تو x های منفی سرپایین، که نه سعودی نه نزولی. گفته کدام نزولی است، پس ما میگیم آقا گزینه 3 شما نزولی. خب بچه‌ها در مورد توابع سعودی و نزولی تمرین به کفایت و به قاعده حل شد. شما میتونید کلیپ های اولی هم که ما درس دیم در مورد رسم توابع بود، برین دونه دونه بررسی کنین سعودی نزولی یک نوا یا غیر یک نوا. از اینجا به بعد میخوایم وارد مبحث دامنه و برد تابع بشیم. خیلی مبحث مهمیه، با ما همراه باشید. بچه‌ها میخوام در مورد دامنه و برد توابع صحبت کنیم. دامنه چیه؟ برد چیه؟ فارسیش یعنی دامنه تغییرات تابع روی محور x، برد یعنی تغییرات تابع روی محور y، یا تصویر تابع روی محور x دامنه، تصویر تابع روی محور y برد. دامنه رو با دی نشون میدن، مخفف کلمه دومین، و برد با کلمه آر نشون میدن، مخفف کلمه رنج. پس ما دی و آر حواسمون باشه، دومین و رنج. حله؟ این از کجا اومده دانش آموز بدون. عرضم به حضورتون که وقتی که دانش آموز مثلا بهش میگیم دامنه رو به دست بیار مثلا تو همین شکل، خب دانش آموز میگه خب از کجا تا کجا؟ میگم تصویر این دامنه رو نکن، آی باز، بی تو پر بسته، سی اینجا مجانبه، سی باز، دی باز. پس نگاه کنید تصویر این تابه اینجا که ما داریم هاشور میزنیم دیگه، نه میبینید بچه‌ها؟ اینجا ها میشه دا
دامنه شما آی باز، بی بسته، سی باز تا دی باز. اینجا که خالیه، اینجا کلمه اجتماع میذارن که دانش آموز بفهمه آقا اینجا نیست، اتفاقی برشی افتاده، حفره ایجاد شده، اینجا نیستش دیگه. اوکی، پس این میشه دامنه بود. از لحاظ تصویری بچه‌ها مشکلی ندارن، اما از لحاظ زوج مرتب، از لحاظ زوج مرتب دانش آموز میدونه مؤلفه های اول، مؤلفه چی رو؟ مثلا میگیم یک و دو. خب این مؤلفه اول یک منه، دامنه منه. دو مؤلفه دوم من میشه دیگه، درسته؟ مؤلفه دوم من، نه پس میشه برد من. تا اینجا بچه ها باز هم مشکلی ندارن، اما داستان هنگام ایجاد میشه که بریم تو ضابطه و فرمول و کسر و رادیکال و لوگاریتم و سینوس و کوسینوس و این داستانه. اینجا ها دامنه یک کوچولو دانش آموز رو به چالش میکشه. من اومدم دامنه ها رو تو چند دسته بندی برای شما میخوام معرفی کنم. دسته بندی اول، دامنه های خیلی ساده که ما از سال دهم اینا رو کار کردیم. دقت. اول تابع خطی، یک تابع چیه؟ خطی. تابع خطی یا همون تابع کسی رو جمله، تابع هستن که ایکساش، بچه خوب گوش کنه دیگه، مؤلفه اول ایکس، مؤلفه دوم ایگره. ما کلن حالا میخوام در مورد دامنه صحبت کنیم، یعنی در مورد مؤلفه اول. تابع خطی توی یه خط باشه دیگه، ایگرگ مساوی است با آیکس این به علاوه به ایکس این امن های یک به علاوه سی. به این میگن تابع خطی. تو این توابع خطی که ما داریم بچه ها، دامنه ما بدون هیچ گونه جنگ و دعوای آر هست. پس اینجا دامنه ما چی فرض میکنیم؟ میگیم دامنه ما آر، این آر رو با این آر اشتباه نگیریم، یه خط میندازیم پشتش، یعنی مجموع عدد حقیقی، یعنی به جای ایکسش میتونی از منفی بی نهایت تا مثبت بی نهایت برای خودت قبول کنی و میگی ایکس من از اینجا تا اینجا دیگه، حالا اینا تو هم دیگه رفت، ببخشید، میشه از منفی بی نهایت تا مثبت بی نهایت. خیلی خب، اینجا شد ایگرگ ما. بعدی توابع کسری، توابع کسری، توابع کسری. تو توابعهای کسری دامنه همون آره، اما آری که ریشه های مخرج حذف شده ازش. پس اگر شما یک توابعی داشتید به این صورت، یعنی fx و gx، به شرط این که فعلا تو حالت اولی این fx دامنهش بشه آر، دامنه شما میشه همون آر بجز ریشه های مخرج، بجز ریشه های مخرج اون جایی که جی ایکس ما چیه بچه ها؟ صفر میشه. یا خلاصه اگر بخوایم بگیم، بگیم آقا جی ایکس صفر نشه دیگه، داستان نشه برام. چرا؟ چون اگه جی ایکس صفر بشه صورت شما میشه یه عدد، مخرج شما میشه صفر، تابع میشه تعریف نشد. اما همین حالت دو ما گفتیم به شرطی که اینجا دامنه‌اش آر باشه. اگه بخوایم به صورت کلی بیان کنیم، به صورت چی؟ کلی بیان کنیم. تو اینجا شما دامنه اف رو حساب میکنید، دامنه جی رو حساب میکنید، بینشون اشتراکی میگیرید. بینشون چی میگیرید؟ اشتراک. و حواستمون هست دیگه، باز هم تأکید میکنم اینجا ما جیمون به هیچ عنوان صفر نمیشه. آدم بچه ها براتون مثال حل میکنیم، فعلا داریم به صورت یک قانون، به صورت یک قاعده برای شما بیان میکنیم و بعد میریم تو دنیای مثال ها، انقدر مثال حل میکنم که شما دیگه خسته بشید. سه، بیام تو داستان رادیکال ها. رادیکال، توابع رادیکالی. رادیکال ها دو مدل هم. مدل اول فرجه زوج دارن، یعنی از دو شروع میشه. مدل دوم فرجه فرد دارن. ببین فرجه فرد برای تو مشکل ایجاد نمیکنه، اما فرجه زوج برای تو مشکل ایجاد میکنه. نگاه کنید، اینجا یک بسته هست زیر رادیکال، اینجا هم یک بسته هست زیر رادیکال، اینجا یک تابعی داری به نام f، اینجا هم یک تابعی داری به نام حالا fx. ببین فرجه زوج دستور میده، میگه fx بسته هر چی که هستی باید بزرگتر مساوی صفر باشه. توی تعیین علامت هوا زمین زیر زمین یاد بیاد هوا زمین باشه. ولی این یکی میگه آقا من اصلا به تو کاری ندارم، زوری ندارم، قدرتی ندارم، اصلا به تو گیر بدم، من فردم. زوجها زورگوان، حواست باشه، زور میگن به تابه، میگن بالا رو زمین باش. اما فردو میگه آقا من به تو کاری ندارم، دامنه تو
همان دامنه تابع اف است. همین رادیکالیه یه دفعه تبدیل میشه به کسری رادیکال، یعنی میره داخل چه اچه ها؟ مخرج. شما فکر کنید اینجا یک تابعی داشته باشه که دامنش آر هست، اینجا این اتفاق بیفته. باز هم میگیم فعلا برای شناخت قاعده ها ما داریم و شما درس میدیم. اینجا یه اف ایکسی داری، اینجا هم یه اف ایکسی داری، اینجا فرد، دوباره اینجا زوج. بچه دوباره فرد میگه آقا من رادیکال به تو کاری ندارم، دامنه شما میشه همان دامنه اف به شرطی که مخرج صفر نشود. اما اینجا، اینجا دامنه شما قرار بود بزرگتر مساوی صفر بشه، مساویش رو از دست میده، فقط اینجا دامنه شما میشه اف ایکس بزرگتر از صفر. این مساوی رو از دست میده. چرا؟ چون شما تو حالت دو فهمیدید مخرج نباید صفر بشه. اینجا هم همان دامنه اف میشه. حواستمون هست که اف ایکس بچه چی؟ صفر نشه. این هست. خیلی خوب. حالت بعدی بیا نگاه کن. حالت شماره 4. این قواعد کلی رو دارم براتون میگم. بیایم داخل لگاریتم. بچه لگاریتم سه قسمت داشت که حالا ما به جوابش کاری نداریم. اینجا رو میگفتیم صورت لگاریتم، اینجا رو میگفتیم مبنای لگاریتم. فکر کنید شما این اینجا، این هم اینجا، میخوای دامنه حساب کنید. شما برای اینکه دامنه حساب کنید باید صورت رو قبول کنید حتما بزرگتر از صفر، مبنارم بزرگتر از صفر و مبنا مخالف یک. در نهایت بین اینا چی بگیرید؟ اشتراک بگیرید. بله؟ پس اینم برای لگاریتم میام. پنجا میشه. بریم تو مثلثاتی. تو چی بچه ها؟ مثلثاتی. مثلثاتی ها رو ما گفتیم توی داستان مثلثات که شروع کردیم، زیر و زبرش براتون میگیم. اینجا رو گوش کن. شما فکر کنید تابتون ایگرگ مساوی سینوس ایکسه، ایگرگ مساوی کوسینوس ایکسه، ایگرگ مساوی تانجانت ایکسه و ایگرگ مساوی کوتانجانت ایکس. عزیز من مثلثات حروف یونانی داره. کو حرف یونانی یعنی مانند. یعنی چی؟ مانند. وقتی به تو میگم کوسینوس یعنی مانند سینوس، وقتی به تو میگم کوتانجانت یعنی مانند تانجانت. پس دامنه ها و برد ها و اصلا رفتار اینا شبیه هم میشه. سینوس دامنش آر، دامنش چی بچه ها؟ آر. کوسینوس هم دامنش آر. پس این در این حالت دامنه آر. کدوم آر؟ منفی بی نهایت و مثبت بی نهایت. تانجانت میگه آقای امینی من هستم سینوس به روی کوسینوس، پس دامنه من میشه کوسینوس ایکس مخالف صفر. کوتانجانت هم میگه خب پس منم هستم کوسینوس ایکس به روی سینوس ایکس، پس سینوس ایکس مخالف صفر. دانش آموز تو فصل بعد وسطای فصل یه قسمتی رو میخونه به نام معادلات مثلثاتی. توی معادلات مثلثاتی میفهمه کجاها در این دایره مثلثاتی کوسینوس صفر هست، صفر نیست، سینوس صفر هست، سینوس صفر نیست. پس اینجا یه بسته، یک رابطه میخوام بهت معرفی کنم برای تانجانت. دقت کنید بچه ها. ایکس ها به طوری که ایکس ها متعلق به آر و ایکس ها مخالفه کاپی به علاوه پی دو. نپرس چی این که بعد توضیحات مفصل بدم. ایشالا تو مثلثات با ما همراه هستی، از جون دل واسه تعریف میکنه. بعدی کوتانجانت هم بگی پس آقا منم باید شبیه اینا باشم بگی. میگم بله، ایکس ها به طوری که ایکس ها متعلق به آر و ایکس ها مخالف کاپی. این هم نپرس که داستان همونو داره. اما دانش آموز میاد میگه خب آقای امینی ممکنه سینوس ایکس نباشه، سینوس یک بسته باشه. آها، اگر اینجا سینوس ایکس نباشه و یک سینوس یک بسته باشه، دقت کنید مثلا رادیکال ایکس، یک ایکس یا هر چیز دیگه، دامنه شما تو این حالت بنفش رنگ، بچه دامنه بعدی دقت کنید رنگا داره عوض میشه، اینجا دامنه شما میشه دامنه همان بسته. حالا اسم این بسته ها رو من میذارم چی بچه؟ اف ایکس. دامنه شما میشه دامنه همان اف ایکس. اینجا اون بسته یا اف ایکس مخالف کاپی بالا پی دوم میشه و اینجا هم همان بسته یا همون اف ایکس مخالف کاپی میشه. خب دانش آموز
الان کل داستان دامنه تو قسمت‌های مهم براش بیان شده. نیاز داره براش مثال حل بشه تا بفهمه این چیزی که من گفتم به عنوان قانون، قاعده، فرمولی یا ضابطه چجوری از این سوال میاد و اصلا باید چجوری حلش کنه. خیلی خوب، این قسمت رو انشالله که یادداشت کردی و میدونی که فیلم دیدن این سینمایی، فیلم سینمایی نیستش، میشینی تو خونه جلوت میشینی فیلم آقای امینی رو ببینی، باید چیکار کنی؟ یادداشت کنی. اینا رو که یادداشت کردی یه ذره روش بحث کن، بررسی کن، بعدش بیا با من شروع کن به مثال حل کردن. پس بریم چند تا مثال حل کنیم.